یه چیز جالب که اینو یکی از مخاطبای من اومده بود زیر یکی از فکر می‌کنم پست‌های من نوشته بود، یه سوال، یعنی یه چیز چالشی در واقع هست. میگفت که ما که بالاخره یه روز میمیریم، حالا فایده این همه درآمد داشتن، این همه مقدم کردن چیه؟ بعد بهش گفتم که به نظر شما این که یه روز میمیریم، یه روز به هر حال زندگیمون تموم میشه، بهانه خوبی هست برای تلاش نکردن؟ من همینجا دوست دارم به یک ویژگی عالی این بیزنس اشاره بکنم. شما به هر سطح درآمدی که برسید تو این بیزنس میتونید این حتی فرانچایز آنلاین رو به نسل بعد از خودتون به صورت قانونی و اداری منتقل بکنید. یعنی مثلا زمانی که شما میرسید به بازنشستگی این بیزنس که در واقع همون سطح درآمد پسیو هست، سطح درآمد غیر فعال هست، بین 3 تا 5 سال، حالا بگیم 6 سال، کمی برای بعضی ممکنه بیشتر باشه. خب وقتی که شما به این سطح درآمد بازنشستگی میرسید، میتونید این رو انتقال بدید به عزیزانتون، به فرزندانتون. وقتی که اونا چنین چیزی رو، چنین امکانی رو تو زندگی داشته باشن، اصلا قبل از اون که وارد بازار کار بشن، به سن حتی قانونی کار کردن برسن، از پیش یک منبع درآمد پسیو ثابت ماهانه که از $5000 به بالا شروع میشه این رو دارن. یعنی طرف قصه اینو نداره که حالا من به خاطر هزینه‌های زندگی، به خاطر اینکه الان وقتشه برم کار بکنم، برم و شغلی رو بگیرم که چندان بهش علاقه ندارم، فقط برای اینکه حالا بزرگ شدم و جامعه از من توقع داره که الان برم سر کار. میتونه با خیال راحت فعالیت مورد علاقه خودش رو بپردازه و کسب و کاری رو که برای راه اندازیش به سرمایه نیاز داره، با استفاده از این درآمدی که پدر و مادرش زحمت کشیدن و تونستن در حال این درآمد رو ایجاد بکنن، این رو استفاده بکنه و به هر حال با فراغت بال و خیال راحت بتونه حالا شغل مورد علاقه خودش رو پیدا کنه یا به هر حال فعالیت بیزنسی مورد علاقه خودش رو مثلا راه بندازه. به نظر من آدم‌ها میتونن با این بیزنس خب چیزی رو از خودشون به جا بگذارن که همیشه کار میکنه و یک چیزی که میراث عالی است. پس بنابراین این بهانه هم حتی در مدل بیزنس ما توسط کمپانی اسپانسر ما این هم حتی برطرف شده. میگه بله یه روز زندگی تموم میشه، اما میتونی یه چیز خیلی عالی از خودت به جا بذاری.